سلام عزیزانم، امیدوارم هر ساعتی هست براتون ساعت خوبی بوده باشه. تا الان من یه سالات که با مرغ، اول مرغشو آب پز کردم، سینه بود و ادویه زیاد ریختم روش. اولش هم میاد روی اول ویدیوه من کاهو همش ریختم، ولی بعدا همه را باید بشورین، خشک کنین. من خشکشون کردم. اول ویدیو هم یه ویدیو کوتاه گرفتم برای اینکه دستمال گذاشته بودم، گفتم تا ببینین من چیکار کردم. بعد من از این حبوبات ها من خریدم، دستمال گذاشته بودم زیرش، بالا توش لوبیا قرمزه و از این مثل باقلیه. من دستم نکردم، معذرت، برای اینکه نمیتونم دقیق خوب کار کنم، سخته، ولی خب برای خودمونه. بعد من این انتخاب کرده بودم، اینا خیلی، ولی حتما بشورین آبش کاملا بره، برای اینکه این موادی که توشه خیلی خطرناکه. بعد من گوجه ها را سراشونم توی ویدیو کوچولو درش آوردم، سراشونو من همه گرفتم. بعضیا این توشونو در میارم ولی من در نمیارم، برای اینکه خاصیتش کمتر میشه. ولی اگه خشک باشه تا یه روز هیچیش نمیشه، یه روز دو روز. من تا 2 روزم گذاشتم هیچیش نشده. بعد سینه مرغمم یه تیکشو الان اضافه میکنم. من اینجوری بریدمش، تیکه تیکش کردم. ادویه هم من از ادویه های ترکیه‌ای من توش ریختم و نمک همیشگی. ولی الان باز میخوام یه مقدار کمی هم باز توش ادویه فلفل، یعنی فلفل بریزم، چون که فلفل واقعا خوشمزه این سالاتو میکنه. بعد خیارم هم باز شستمش، اینجوری من قاچ کردم. بعد اینجوری تا کامل میاد بالا. انارم من گذاشتم، انار فصلش نیست ولی بابای بچه هم رفت برام خرید، گرون شده خیلی 2 ساعت، ولی خیلی خوشمزه است. برای گفتم من از همین الان دارم هی چیزای درست میکنم ببینم کدوم بهترینه برای، با امید خدا، جشن بچه هم برای هفته آینده است. و دیروز ویدیویی که اومد بالا باید یادم نره معذرت خواهی کنم، 2 بار صدای موبایلمو نبسته بودم، 2 تا توش SMS اومده بود صداش بود، نتونستم بردارم برای اینکه ویدیومو خراب میکرد. بعد از الان نوبت انار است. البته انار رو میتونین فقط بالاش بریزین، ولی من میخوام قاطیشه. دخترم خیلی دوست داره هد یه اینجوری تا میایم بالا. ولی خب میگم حتما باید خشک باشه، آب نداشته باشه، چون اگه آب داشته باشه سالادتون رو خراب میکنه. میتونین پنیرم بریزین، پنیرتونم حتما آبشو گرفته باشین. من ترب قرمز نداشتم، از این تربا، چون تربم خیلی خاصیت داره، تربم من گذاشتم. دیگه هر چی ریختین قشنگ قاطی کنین. بعد سسو وقتی میخورین بریزین روش، قاطی همش نکنین، برای اینکه حتما آب میندازه سسه. سستون میتونه سس و ماینوز باشه، ولی من میخوام آب انار از این یکا بریزم روش. معذرت که صداش خیلی زد به شیشه. اینو من میخوام بریزم به جای سسش. و هر سوسی دوست داره میتونه بریزه توش. تیکه آخرشم که تموم شد من براتون میگیرم و ازتون میخوام ویدیوها رو تا آخر ببینید. ممنونتون میشم و آخر ویدیو میام دوباره کوچولو دیگه حرف میزنم. و من اینجا دخترم خیلی موزارلا رو دوست داره، یه دونه گذاشتم فقط به خاطر اینکه تزیینش کرده باشم. قاطیش نمی کنم به خاطر اینکه نمیخوام آب بندازه، شاید بخوام ازش بمونه تا فردا. و انار رو میتونین قاطیش کنین، میتونین فقط بریزین روش.
من اینا رو از همین الان چند تایی میخرم و میذارم توی این اینایی که غذا توشون پلاستیک باید باشه. اینجا عزیزانم میتونین شما از این ماینوزا هم بذارین، ولی من الان نمیتونم توش اضافه کنم از این روغنایی که توش روغنه و انواع فلفل اینا توشه. من از لیدل اینا میخرم، ولی این فقط میخوام یه خیلی کم آب انار بریزم روش، به خاطر اینکه من خودم راستش انار رو بیشتر دوست دارم، نمیدونم چرا. ولی سس رو میتونین وقتی میخورین قاطی کنین، یعنی سلیقه‌ایه. و همین دیگه تموم شد دیگه. بیشتر از این نمیریزم برای که نمیخوام بیشتر از این باشه، آب میندازه. و ازتون میخوام ویدیو رو تا آخر ببینیم. مرسی ازتون.